چک داریم داخل پاساژ کفش. دوستای عزیزم سلام، حالتون چطوره؟ خیلی ممنونم که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردید. توی این ویدیو اومدیم به میدون ولیعصر، یکی از میدونای اصلی تهران. با من همراه باشید چون میخوام توی این ویدیو تو دوتا از خیابونای اصلی تهران یعنی خیابون ولیعصر و خیابون انقلاب قدم بزنیم و با حال هوای شبونه مردم همراه بشیم. ما الان مرکز تهرانیم و همونطور که خیلی از شماها میدونید دسترسی خوبی به این منطقه هستش، خصوصا تاکسی، اتوبوس و مترو که بهترین انتخابا هستن. من توضیح بیشتری نمیدم که از صدای محیط لذت ببرید، اما خوشحال میشم اگه نظرتون رو تو قسمت کامنت ها بپرسید و ممنونم که مثل همیشه از من حمایت میکنید و به من انرژی میدید. از همه شما ممنونم و بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. چه میشی؟ همه رو باید چک داریم داخل پاساژ کفش زنانه بریا
نماز میخونیم میره کمتر.
یا سنان مادانه چی داشتم؟ یا